این زن روز 11 اکتبر در صحبت با رادیوی آزادی گفت: ماهای مارت و می سال روان جوان دو بار پسرم را از راه داشته به زوری به خلوتگاه برده نسبتش دست درازی میکند و سپس تهدید میکند که اگر جای گپ زنی خودت و مادرت را میکشم. چون این ادعا را نزدیکان جوان دور از واقعیت میدانند و تاکید میکنند که شکایت زن به اساس است. با اطلاع دادستانی ناحیه وخش ماه ایول امسال در پی شکایت مادر نابالغ نسبت جوان با ماده 139 قسم 4 کدکس جنایی یعنی حرکت زورآورانه دارای خصوصیت شهوانی پرونده باز شده حدود 2 ماه در بازداشتگاه نگهداری میشد. در این نهاد گفتند سنجش بپایگی عیبنامه را نشان داد و بنابر آن پرونده قطع شد. نفری که به آزار جنسی خواننده صنف 3 عیبدار میشد و اکنون پروندهش قطع شد. 23 سال داشته، اون ساکن ناحیه وخش است. مادر جبردیده میگوید در جماعت وخش ناحیه وخش خانواده جوان 2-3 کوچه از آنها دورتر زندگی میکند و در گذشته آنها همدیگر را نمیشناختند. این زن قطع پرونده را نسبت جوان را ناعادلانه دانسته میخواهد تفتیش پرونده آزار جنسی پسرش از سر نو و عادلانه بررسی شود. پسرم در اول ترسید، چیزی نگفت. همین را میگفت که اوچه مکتب نمیرم، همه جایم درد میکند. رفته از معلمه اش پرسیدم که یگان گپ شده است که بچه‌ام میترسد از خانه نمیبراید. گفت نه، چیزی نشده است. مجبورش کردم که رو مکتب. نه اوچه جان گفت. همین خیلی بعد از چند روز در خوابش گریه کردم میخیزد که نکن. زوره کردم که گپ زن. کی کرد این را؟ گفت اگر گپ زنم کلای هر دویمان را میگیرد. زیاد زوره کردم. بعدا نقل کرد که یک بچه او را قپیده پشت دیوار برده نسبتش عملی ناروا را انجام داده است. در کوچه آن بچه را شناخت و به من نشان داد. افزود مادر جبردیده.